اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال أحد الظالمين. بحث بو عزیزان خدمت الله، اولا السلام علیکم جی. اتی تمام هدف بدون جامعه قرآن آیات نه روایت لا انسان کچیگیست تحریف بسه یا من افراد کتودن زوری کچوگت یا یم کتونا معصوم مختص امکان کتو خیر مرجع کتو کتا. بحث بدیو این آیات متعددی که طرف پوست حمله بزرمه دیگه نتیجه جواب تاز دفاع و دو دفاعی جواب تاز با واجب عقلی و شرعی. دیرین دی آیا پوچیه تلاوت سن زربنا دی آیه شریفه پویگاه مجلیس سن کنین سو عالم چیز دون منجیگون لان ده مجلیس بیانوک ده عالم پوز دیگه ده استفاده بسکین سو افاده که مراد پو امامت این و دو معصوم من مستحق من و دی موضوع بیگاه صدر ایکمتیز اشکال چه بسکین سو پایا ولی اشکال بیان دیو زیرینو کی ظالمین لا آیا پس لپچا منزس دی کنا برداشت پو کی مجتهد لا امام زرونگن چمن یا خوار دی امامتی دی احدا پو ولایت پو لپچا من زر بو چمن چیز اس نارگنا لا ینال احد الظالمین زر ظالمین کا مراد پو امریکان اسرائیلی و مجتهد لا مرتبه عصمت یوزرد ده کری لا بلای کلامی ها البته لا بلای کلامی ها ده پس عصمت مرتبه یوزر چه تشویح تا چپشوها معصوم زرد دون فضله گاه عادی که انزر چه منتها استرابی که کری اشکال نیودیت دون مراجعه باش. حالا نتی جواب پودو این که دی آیه شریفه پوی که غیر معصوم دیان داخل به کوشش باید بو جاریز من و داخل چچمین آیه شریفه پو مختص این که پیغمبری جناب ابراهیمی فقلا نبوت مفان تاس بی لجوبه که ده امتحانات صفت و نرگف نفداس منصب امامت شازده باچک آرزو و ذریه زل طلب باند ذریه کی مثلا فعلا کلی نظر عادل این کانون لیننی لا ینال احد الظالمین زست چونکه ظالم مصداق نیزیود چونکه خود قرآن حضرت و منهم ظالم لنفسی نفسی که ظلم بنا ظالم سیدیان چین ولو متا پتامد ها ورز بیت مثلا ده مراجع چی که امکان خطا یا کلی نفسی که درون انکرات خلاف چگل دن میدی امکان بیود بس ده کسی یک چچین کیریو خوانک چمن و نیسرسی مشتهل عدالت یود عدالت ظاهریه اثبات به طریقه من آسان یود حسن ظاهری که ثابت چچین و اسمت دلیل پو لخصو اینکه اسمت دلیل پو اسمت پو ثابت بگن پو خدای لازم خس خبر تامر وشین دلیل پو متواتر و قطعی روش از این دی فرقون یود. لہذا مراجع عادلین اما دیان جوکشا من تمام علماء کنیس یعنی کتاب مختلف یعنی ثابت بسیو گیری منصب پو احد مقام امامت مقام الهین و جو معصوم من لبچه منزره. حالا عدالت ظاهری
مستحیل ثابت باید با حسن ظاهری که ثابت چتین مکلف لازین و دو فرق یود اسمت نه اسمت لا مرتبه یود زر یود با اسمت با معصوم کنتی در میان و دی مرتبه یود نبینا رسولنا اولو العظمنا امامنا دینی مرالب صبت سفیدی اسمت دریا پتاله اما اینکه مجتهد لا اسمت زر کان اسمت ما یونو چمین چیه زر منا اسمت نوع نیزده چیکو اسمت کبرا آیه تطهیر صفو و دی آیه بلازمه گنه چود پا صفو و علیون مع الحر گنه چود پا صفو دو اسمت کبرا چیکو اسمت مکتسبه یو دو معصومی دامان و پروریشون کنون لاکا سبانین چین مثل حضرت زینب و حضرت عباس و صف دین نوع نیسکا فرق احمد چیه فرق احمد زر بنام چونکی اسمت یارز دی تعریف پیانوگله بنا یرا پتا چچین دکننگتس بیان بید کی دی آیه شریفه پیکنا صدر آیه کمتیا اگر کتو مستحیل الى امامت و ولایت ثابت بکتو سمنان و مجبور چچین الظالم مفهوم فی مرگوشین یعنی لا ینالو احد الظالمین زربنا لازمه پو عادل یعنی ظالمی مقابل پو عادل ینالو زر مفهوم فی مرگوشین خواه و دیولا مفهوم فی مرگوشین خواه نینچمن چیه نینچمن زربنا خود آقا خمینی فقط ده بحث بگم آقا خمینی کتاب ستن این کنسپت کتاب نست تقریبا 16 جی یک اصل مورد كل أصول بنقلنا دولا قبوليوت مثل ظالم تصفو مثل مثلا فاسق تصفو أدون مثل ظارب تصفو بنقلنا وصف إن علم أصول يعني دولا تعبير بچن وصف كسل مولد وصف ما أصلا مفهوم دي أشهد دي كسل مولد ظالم وصف إن منا مفهوم آغا خمینیز كسل مولد إذا عرفت ذلك دیدون لمقدمه میزیاد دیر یا منکسل مولد اذا عرفت ذلك یا پتاسون واسو بحث بین واسو فقط موصوب است تنه کن بومین منفصل لظالم سوغا عادل سوغا یونر این دیون شد پنا فالحق من از این عدم المفهوم مفهوم مد سوال للوصفه لا وضعا لغات يعني وضع حسابي كان مفهوم بين جميل كديو واضحين ولا إطلاقا يعني مقدمات حكمات ذلك كشبنا دول مفهوم بين جميل بعض وقت که ظالم مفهوم مرمت بنا چه رزی یاسون مجندیانو پس ظالم مرمت امریکان اسرائیل لا عادل فقها سقا یود خواه مراتب اسمت یو چیزست خواه یود زرگان وگره وقتی که مفهوم من دو واسق بلا آغاز صراحتا زرد ادریس با عیون ینتل تشکله منهاج الوصول الى علم الاصول آیت الله فاضل بسین خمینی شغوین دیو تقدیرات خارج بو جلد 2 صفحه نمبر 217 ودین وصف مفهوم به ظالم به عنوان وصف چی وصف کنجل مفهوم باطل سپره میتاچا و چوب جددو جان روزی رسی پس مجتهد تقلید صحیح عدالت ظاهری و بینه و حتی حسن ظاهری که حراس نسد عدالت ظاهری باطن و ظلم بینت قابل جامین چیز اسناد انسان از خصوصی جوه گناه دن میمکان یا مجتهد لا لغزی شه و گلتا دی گناه بلدن یادن توبه بزیا توبه بنا ساندی تأثیر بلوس الدنی چاچ نگیمو غطا پتا چا لازم من لحاظا مرحوم کفایت دی آیا پی کا تناسب الحکم والموضوع کا اس تخصیص تاثیر کی اسمت کبرا کانی اشی پون لمیدی مقام بطب جمین زیر راجع و کفایت الاصول از تشکیل ساس شو دو قرآن مستفسر بحث بیان بحثم یمسپراتیک ها یمسپراتیک دی مشکل پویانف کی زیر نودنو آقا خمینی فیق پی جنازه کا آیت اللہ گلبگانیز فیقتاس یفتان مچک نگیم بو
إن كان مسيئا مزس انصاریان زر فجزدو نقل بازلوکنی کلاسیم اینا خوب نیچی سون زر بنا خدا از ما تینا و چیه مزز زرنا چیه زز زرنا زز زرنا ما مشکل چجزو مزز زر بنا چه متون من مزز زر چجزو دیو تحلیل بوده دیو یک باطل تحلیل چکین دی خبر پولا قبول کا تو بنا یا نا آیت الله بلبگانی مجتهد من سوزر و نتیجه تانچین یا نه دی خبر کن کن سردیون دی خبر تان کنونه دیون ارزان ما این سوق ارزان تان کن زربو نتیجه تانچین دین اسکیان خالی مت اولا نه ناس تاریخی به هشت زدیانتا تجربه تیک یادو دیو این گاه چیزی کوری حد بگن مقدس شون مشکل چجین جویا این اتس ایران مقدس شد چی خمینی مقدس شد چی من حتی یه مرجع چی مقدس شد یه نمادان مشکل چجین مخصوصاً حق نباطلی درسی زمان یا خمینی میلاد این ضربه میگو چی او دیس پرو پیغمبر لرات بزنده پیغمبر زز حتی یاد دل کوثر سپا قرآن نا اهل بیت حق نباطلی میزان انزس دره انتظ 1985 کنه التیک بلا خمینی دی دور پیغ حق نباطلی میزان انزر بنا یعنی پیغمبر مستو دیگه دستی با میزات و مجاز مشخص بذاریم ده دیو چو باطل چیده نیسی رس خود ماتان گم نه مشکل چچین ها دیو چی از منغاز میثال چتان ده اهل سنت از روایت چنگ نقل باز اصحابی باریان نگزیس اصحابی کن نجوم من اقتدیتم ان اهتدیتم جزیه سو اکسیل نا هدایت چت دونا کوئی روایت عشره مبشره چوسه کنس اما کوئی که بیان تونه لیکن نتیجه بودیو تاس اصحاب نامه بهشی هم جسون گامه عادل سون یا پریشانی فروغیاب نه چیم چونکه اصحاب سون سوش جمع بس من عایشه نگیم با 13,000 مق بسری که چود ده دون گامه علاقات سون خب ده منو گام کنی اصحاب منگوت زید بین دیوز پلا طالحان زبیر نا عثمان نا دون تک مالوس امیر المؤمنین نا قوی باریا تک مالوس اما اوده قضیانو اهل سنت لدی مشکل بکرول و ماینده چیه کنس نا قبول بزود اصحابی که خطال در جمین زرطان مشکل سنویا کیدنا روز کنتی جوانو لحتقاریانو در افتوز دیتسان نتسان مثلا مذهب اهل سنتی تشایع چگانو انجوی توز کنتی داخل مذهب بیندی مشکل بطول مده کن چه اما شیعات زنه عصمت کبرای امیر المؤمنین لقبول بنا علی و قالین لسوء نباطل که حکم بانیان و انگتان هدایت دیلم بیادو زغلوس داره نتز اگر کتو دوران غیبت کبرای خمینی تسوکس ناتسوکس عدالت تقوی کن مجتهد و نآغی باریانو اختلاف نظر نزرزر سنسیوچین تنمتا کل چجینی مجتهد پون عادل میلاد چاگوز تندی میلاد نیسکس در بدر بچین اما اده کتاب نا قرآن نفسل کانونیز کنتا چت من دو اکتویان تب نتا فقهی مسئله چه مجتهد عادل تقلید بچین دون التقبولاده نتا لم کتاب نا سنت زرونگین چین دیو سوا چوانا دی مشکل پوچا چین حالا یون اتی اصل بحث بیگن نتان لغسه چیه آقا مثلا یا سمتگنا دی خبر کلا قبول بنا آیت الله گل پگانی استحاری که اشکال یونچی ها ده دو سو یونچین دیل قبول کا تو بنا اشکال بودی سو یونچین چونکه گل پگانی خدا لا جواب تن منزرته و حال اینکه مسئله حق شد چیه نماز میت باریانوک اللهم إنا لا نعلم منها إلا خيرا وأنت أعلم به منا زر بدعاء واللهم من كان محسنا فزد في أحسانه ومن كان مسيئا فتجاوز عنه زر بدعاء زر مطلق دلیل معتبر یا مؤمن شیعی جنازی کا زرچین قرآن محسن یا مسیح جنازه کری تعبدی کا زرچین پس آقا گلپگانی زر برگوز قیامت لکدوزون نجو دلیل شرعی پا مطلق زونست تمسک به اطلاق بس بین زر برگوز ده چانا دیست پیره که آقا و یا سنمجد گلپگانی مطلق مقیدی به حسن مچک بین زوگ تمسک به ظاهر کلام با میان مدسوگ اصالت الله شده میان مدسوگ پس من اشتهادی در بدر شده نیم میسه رسیدی یا سمجین جمله بود تعبد شرعین
شارع زست نمازمایی که انجوزه خودش تفصیل مداز مقام بیانی که دوسته خطا تون کنون لموسی زر متون کن لمزر مزز پس دید لاق حجت شرعی دوسته نا حجت چیز لغای مثلا چیز ساریک نا گل بگاریست پس نتا پتا چه دی خبر پرزون این سوک و دیونا توزلا ارزونی شخصیت سازی به خبر ایرانی من ممنوع فی العیش هچین حالا دیانا مسئله غتز ثابت بیمینه یا مسئله جریان چی غتز زرد خیلی خوب غتز داره مثلا پیا دتو گسپیرکانی می جامعه یودیا اسکی ارگال بدن جنازه که خود غتز تکبیر واللهم انا لا نعلم منه زردنی عادتن مترزون تنسینا عادتن اشکال بزرگ عکس اشکالی اومدین چانه دیو به سوال می پن تنسبیس برگینی تن توشین یود یه زمانه حدود 30 سال هم تا خلاف زرندید اونه ولایت فقیه بو خود آغاز زردی ولایت فلان زوزین افتاد و انزا اینجا بدونی چویک بس استازده رسی سونه رسیدی که اشکال بوده این گاه سخت بحثه خمینی کنه گول بگانیه یا سومتیک نه حاله لز رپره تون متسو کز این گانه مسیحان فضیفی ازانی زست بین القیامه لنگا بیتون زربنگن چین مد چیه تونی دلی بچین زربنه آیت الله شریعت مدار ما تک مشتهدین سبایا او زاشید نظامی بارن کوی که اتهامات که توفین سبایا کودتا به پالانتیستان زیر اما ثابت مسئول کن چونکی وزیر اطلاعات از تهمت چکتر ثابت چاممد ده دی باری اونو آقا شریعت مداری بارن در بدر سوسینا قومن لزوگر گاز زنه قبرستان نوام تشه جنازان مبادا فن بکنین چون مجتهد عادل فقیه یادمار گب نصابید بید نیوتون من آقا گلپگانی فیق درک شخص جسمین سکده متن تلگراف آیت الله گلپگانی با خمینی درباره آیت الله شریعت مدار ادریس مفتاح شکده تهران شماره نامه یک خط فاصله 15 خط فاصله 128 خط فاصله 13 دو شماره نامه کو تهران جمران حضرت مصطفی آیت الله آقا خمینی دامت برکاته السلام علیکم زیر نظر ده نظر دی آقای شریعت مدار طواب سرابی فی دنیای کنرگل دیوم تحصیل شون دیوم مخفیانه یا سمتنا غیر مناسب جگی کا تشیع مبا خود دفن باید با اهانت سون لیگون مرجعی ادلا اهانت هایی که راکی بارشان و مقام مرجعیت شده دی اهانت الله شخصا تدارک فرمایید زده یعنی غلط پرسنده آقا گلپگانی خمینی آقا خمینی فیق بلزرد شخصا یران اوسدی تدارک بزیانی مبتلکی بزرد پس قیام الله نمادی تو سنگا تلگراف تاثین زسپینا دیگر و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته تاریخ پو 22 رجب 1406 الگلپگانی کل بیسه کاسبین سولیو ینگ نکته کینگتز در شریعت مدار گفت شخصیت این سوزر باید پولا نتز یعنی کوی ستانت کی مدرک چیک آقای موسی شبیر زنجانی در زنده یو ده حساب تک این کی آقا سستانی نتوف بششین علم تقوی تحقیقات و علم رجال و تخصص این چون علم رجال کوز تمام روات حالات گام زندگی گام زرچین غلط بسید صحیح بسید تقوی یودمت علم چی یود دون گام چون کوز هم آقا خمینی و علم بسید هم آقا شریعت مداری شریعت مدار سید محمد کاظم حاجی سید محمد کاظم شریعت مدار این چونگاز ده شبری دی شو بیگانده زده کوی علم رجال بخش خارج در قومیان دوله تاریخ بونگاز زده دام جرعه از دریا زرین چگو دو این کی جلد 4 صفحه نمبر 623 گانه 631 سکبا آقا شریعت مداری مدحنا کوی علمنا کوی ذکر یونو کوی عدالت یونو بحث یود من جمله قصد نقل بسیود آقا شریعت مدار شخصیت بیان کی علم و بیان یونو مرز درس شرکت بس بین کوی بیان پو تلیوت سو کوی ذهن حافظه پو تلیوت سو
آقا خمینی پیاپی کتابت بتالیوت سوق یعنی دی کتابت پوشجیه تک تک یو علم نبایان تک تک یو آقا خمینی استفاد ما ده بازودیان چانا اودیان متا پتا چه کی آقا شریعت مدار وقتی کی ارگل چنا دی چنا اده کوی دی تای دی تهمت کو تاثیر گیاب نا کو ارگل بینده چا چنگیم بو کوئی نظر آقا شبیری نظر دیوما سعدین مت بینزوک دمید ندهش توزش احوال شرط شخصیه لوزر دو حتی شریعت مدار نگیلن نیست پنکانین چوک چیک بو امیر المؤمنین دیگه بو درس زنگیلم دی تونین چوک که حضرت از قواد اینار نیلم اداس بینزوک نیست رسینگی نیلم بو پیغمبر شرایع اسلامی که صفحه چیک فچیک ساخت تغذیره تون ادام دو دیاش بو عزیز بودن یود یوسف عظیم شخصیت چیکین من چانا درنی مجتهدینی واره وزاج گربر چانا انقلابیونیز طرف بلاد دی کفری فتوا تمد متا این دیو سوسیانو چونکی دیو مجتهد چانی نیسکا امکان خدای دیوت پچونی مچی پو باطل چومدان این چمن پس نتا تمسک به اهل بیت بارگوز اهل بیت منیش بودیو من لحاظا دی بزرگانو نیزده حفظ بروزر زرد کی دیو سومین حتی زرد 15 خرداد یعنی جلد دین دیانا کویانو دیاشون بیان از جرعه از دریا زر بیدی شغل بیان آقا زنجانیز جلد 3 صفحه نمبر 661 یعنی حادثه خرداد بیان بزر زرد لی یعنی نا تک تک خدمت چک شریعت مدارس انقلاب و دولت طولان خود آقا خمینی جان نجات انمیان بس کنزید چیه زر بنام 15 خردادی حادثه آقا گرفتار بس تهران و کربنان محکمه قضای عالیه منگا مرجعش بیز دفاج بس بینزوش بیکن پشاره مدار این توکی کلی یعنی خوش بیان یاد بنان هنا آیت الله گلبگانی نا سید احمد زنجانی نا یعنی چک دیون دیشگی سنا لغور دیو کرسو کی آقیف یقو مجتهدین زیر شهادت تنسه چیه؟ چونکه ایرانی مادر شخصیت دولتی ساخت چون بانگین چمیل زریوت بینسو اما مرجع باری چون نکنسو چون که دی مثلا شریعت مدار نگی اینی تک تک بایی که سونس بیان بس مفهوم اولویتی که زرسو که مردمی گویی که دی سیاسی چود مثلا افسر سبت مثلا یاد بانکنتز ده رئیس جمهور لتحفظ تنمتوستو و کوی که مرجع انسان دیل تحفظ دیل تو برگذره مفهوم اولویتی که خود اعتراض بسه دادگاه یانوک مثلا آدم ندی خطر یا مثلا چوبا پوتتان کنین چوب دیوزو شخصیت چکین چانه در زمین در دی انسان به حسانی که یارست توز ده آدمان چی دی رویش این گاه چی چی دنیای که چانه دیگه جنازه که فیفتن گن بودو علامت این کوی جانشین این ما زیر من دو دیس برول که دنیا نیا دیو رهبر لن انکار بزنده چیه چونکه آقا خمینی فیق بگیو جنازو گلپگانی استاست پس آقا خمینی جگه که جانشین بو گلپگانی سار بست گلپگانی سیا نه گلپگانی ارگال بانه گیو رو بانه کوی جنازه که فیق بو صافی گلپگانی استاست پس سانه دی جانشین بو صافی سون رهبر در نفسه داره شد دمانه سانه آدم یمکنی میونیز دی دفعه گل توجه با ممینوک یا امیوزرین چه طرف مقابل بوزیه سانه نیسی رسی ادو زوغا سومی رسی yang مورد ثانی بودو اینده کوئی شخصیت جایا تبا دفاع غلط به نظرده جناب آقای مصباح یو سعید زرخان به سعیدی زرخان بیا پویندیم آیت الله توضیح باید امام جمعین مثلا او دی سعیدی یعنی قاضی صدیقی زرخان بو دوز مصباح یزدیه هفتانیز یوت انچک علم یوت بین قرآن ارگل با یوت بیجاق بوزره دیگه مصباح غسل تنسرگب نا غسال بسمین بیو تمنا بس آقای مصباح نرا شفاعت نلوتوف چی بس بین نظر با میک پسان پس مصباح رحمتی نظر چه غسال بلا باز دست کس دیو عجیب غریب سپرادان چینده پینزده شخصیال تنچوک و یعنی دو من ایران چانه متن قبول بارگوز آقا خمینی فیق مجتهد کوی فیق انقلاب من حکم ظاهری که سلیم و انقلاب یعنی ایران چین
22 همه ایران نمختزین یا اصلا من جولا قبول بارگوشین یا جو میانچه منچه ایرانی بهر ردی حکومتی چون رول بمدنی نه نماینده بیل بمد نه چون رول بمد بیده مدا سی ام چی پی ام چی که مملکت چون ایران از بدل بانیه دنگین ممده اما مداری میگه کسازرده احکام سلطانی نه رهبریت نه تعلق کرد بیانه ایران چه مخصوص این زیر استفتاء یا انتان تونده دیو اینیا دیو سادی که جغنمین دوشان لدوشین ما دو نادوز آیا حساب میستچه میز ما سجومت این تقوم یاسنا تعلق چمشیک چیز نجینتو سعید زرفن سعیدی زرفن زیان سعید دوز نیماز جمعی کازش جدید سخصبره سب چیز است رهبری فی بوکنتین عزیزی متولد چازن اسپرات و انتگی عالی زرین دینیز موزرشم دیون گامه من خلاف قرف و عقل و دیز و عدن زرده او چانا دیون پس مطا پتاسون دی کنا کی واقعا خود دی خبر تنکن بس خبر بو شخصیت سازی مینا یا دیو زلطنت یا دیو زلطنت انشاءالله آیت الله گلبگانی فقط خود علم و فقاهت گرد بیکوز دیز اف بدک مزر با این وادیون اسلام چوس زرین یا چوت سار روزی رسی دی شخص بو زمنان زرینو اگر نا آیاتی کنا میچی اسمت بکتو گنا حقمت ده کنی اعتراستان میزرده بله دیو ویروسی کرونا زوزینیام رانسوسوا کرونا بیاره کورنتین لدوگ نماتاما چیه چوک اما کرونا کورنتین لمدوگ با جامعه یونگ نماتاما دین مرگوز ده دیو نمباری کنه خوری ده کسافت رای گانا زرده پیغمبر لحظه اصحاب تانزیز منباری کنه زر سمزه زر بماتاما دین مرگوز من رد میتی آیا چکو مجتهد چدین دیو ظالم امریکا نه اسرائیل لزرین مجتهد دیو یاد بزر بماتاما یا دین مرگوز دینی سان ماتاما حق یاد تمام طلاب ظلم حق یاد اعتراض تم یه یاد طرف و جواب تم دین سے دو پرگوشین و دونا خود عصمت تعریف پیانو گفتوز ده عصمت اصلا طبق روایات کا تو التنا روایات امام زین العابدین کا یاد کسل ملدی روایات بخ معانی الاخبار یانو گفت ده حضرت الله دید فهم المعصوم فما معنى المعصوم معصوم معنى تین زربان حضرت اس کسل ملد هو المعتصم بحبل الله و حبل الله و القرآن همیشه خدای حبل بنیم بودو کن بود که دو قرآن اینو و قرآن اهل بیت نگیم بولوسد اهل بیت قرآن نگیم بولوسد قرآن تمام معانی کندن اهل بیت بیان بچین دیو معنای اسمت کبرائین که کسل مولد والقرآن يهدي إلى الإمام وذلك قول الله عز وجل إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم یعنی در سام قرآن دو سلام تستانچن لیاشتن با این میاد بی پس بنابراین در مجتهدون تمام قرآن نگیم بکن من یاد می چیه مید چونکه قرآن آیه متشابهات نه آیه محکمات یاد و حروف مقطعات یاد قطعا حروف مقطعات مستحیل چوچمین آیه متشابهات مستحیل چوچمین ظواهر یاد بی آیات و یعنی آیه احکام پونسد یاد فیل جمله آیا قرآن استون تروگ نا تروگ یا نا تروگ جو نا تروگ پیانوگ نا آیا قد یا آیا حکام دی آیا حکام پیانوگ درن مخصص ملا مقید سوس حکم ظاهری کلوشین لوس بچنگ نگیم بو و اسمت حاصل مت با این چیز اسنادینا اسمت چی کن حاصل تفیل بیرگونا اسمت اطاعت حقیقیت دن مرگوشین اطاعت حقیقیت نم لنچن زربانا احکام واقعی که علم سوس دو که عمل بانا اما مجتهد الاحکام واقعی که علم منمیت در این تیز چی تحریر اوتوس چی منهاج اوتوس قلم سکوره ناگوی کنجوگ سپا الاحوات سمنش بیز دو اوتوس ادر احوات اون گاونا جاهلی معنا اینده یعنی احوات زربانا مچود زرین یا چانه گوید اطاعت واقعی یا پچی بو مجتهد اس بس به اطاعت بونگتس بس به اطاعت حکمیه و ظاهریه این چیه سر بنا بحث اجزای بحث ستن آیا خبر واحدی که ثابت سومی حکم بو خلاف واقع چانه چین مجزی نمنزره پس داخل وقت مجزیمین خارج وقت بحث پس بنابراین دیگر مطا پتا چه مجتهد لا اسمت تحصیل بلن بخون مسدود ده حتی اسمت مکتسبه و تحصیل بامیانجه چیه اسمت مکتسبه و اطاعت واقعی که حاصل چتن اطاعت واقعی حکم واقعی که ما بارگوشین
حکم واقعی که ما باشون این چیز در بنا معصومی لغت تربیت سو مثل حضرت زینب حضرت عباسو دل حکم واقعی که آمد بگین ما دل عصمت مکتسبه اونچین خود این عصمت کبرایو مستقل جان صرف تقوا حاصل چدین چیه؟ چون که تقوا حاصل چاوید به سبب بنیاد اطاعت حکمیه و حجت فعلی گردونه. پس در مجتهدون به حسب ظاهر حجت فعلی که عمل بس حجت فعلیه صرف عدالت نه تقوا کنچین. پس دی مقوله کلن الگ ده. وانی سیرسی لوز یه چیز رو توی سوال یه جو زرده. اسمت مطلب شو معصوم زرده ها؟ آدیو این یک جهالتی سپرک ده. چیه زربانه؟ ایمان اسمت ثابت به دلیل علق ده مثل آیه دو تطهیر مثل آیه لا ینال احد الظالمین مثل روایت علی مع الحق دونی ثابت پس دلیل علق چانه موضوع به علق یادنده در این نتیجه مردار ثابت به دلیل بکران حرمت علیکم المیتة مسئله فلان به نجیز این در حق دلیل علق چنده حقیقت به علق یادنده دیون در توزلان داره دی عصمت مکتسبی دلیلون کنن علق مثلا حضرت عباس لا امام سجاد از دفن بانا کاشف سون عصمت مکتسبی دیزو کنن علق عصمت گرای دلیل علق اما عدالت هر از به دلیل بیچین حسن ظاهر سریری سے حقیقت حتی استصحابی کا ثابت شدین کو حتی اصلا پیاق بس دیرز عادی چیاب نه السلام علیکم زر و حاصل ثابت شد بس خالی پیاق صحیح نیست حل کرده و دون خطا چیز دیوز و آدم مجتهد دیم نتمام خمینی فیق به عنوان مجتهد عادل قبول یا کذب است یعنی انقلاب حسب ظاهری که صحیح یعنی دارم دیگر نیز نتا دارم سپزر دهان اسلامی چوسبو شیسه جنازه نتا کورنچی گم دو منزل دو منزل دیوز اهانت بد خب دونه مقابل کنات زرممیانه خمینی فیق به دنیا ایدان حلاس کرد پناه انقلابی سوق من ما که سکت انقلابی نیست در راه دوگن یودیا جو نه جو تو سوام سوتا جو کینتا در نورو سونه نوگا ادو تو بیار مسپرات امته دو ینته دا تا چوگ استیا بدیا بله خب چانا لوز تا سوابین ده چیز ردو مثل پشوا معصوم زرد ینتا دی شد بمیده پشوا معصوم زر من چیز لین زره پشوی معصوم ثابت به دلیل بشدی چینگی شرعی معصوم اسمت ثابت به دلیل بودوینده یعنی حدیث رافع این دیم توز ده قضیه سومین سو یعنی داد پاش که آنه چیز گناه چیز بانا عمر از حتی الملین سوک دیس برو حضران لطور بانا قال اوتی امراتون بی امرات مجنونه چون عمری که چونس ده کنه کس دولا رجم بزر بانا امیر المؤمنین فیقبوز کسال موز و دیگه دیوشی به نگذر بنا میسا غزه دیو یعنی در پاشک بیانه چیز گونه بس عمر دولا رجم به نگذر بنا عمر الله امیر المؤمنین فیقبوز گس که دیزو خلاف شرع مباز داره ده کنه حضرت اسکوها توبیخ بس زیزده اما علمت و جاهل که جامعه بتا دینی یعنی اما علمت یک حرف تحزیز اینده اما علمت که حرف تفهمت ان القلم رفع عن ثلاثة من قسمی کنه تکلیف قلم برافع بسید عن الصبی حتی یحتلم فی کنه قلم تکلیف رفع بسید تا اینکه چوسوس احتلام چچا سپا وعن المجنون لتتباش كان قلم رفع بسيط حتى يفيق الشغل وشان چچا سپا وعن النائم حتى يستيقظ ودون ميت ينلو كان تكليفي قلم بلن يود ميت چچا سپا چاچک نگیمو در این نتیز دی مستشکل بلزر دیارست مراجع اونی اسمت ثابت با چونه تشبیه تنید من چونه تشبیه تنید آقا خمینی فیا فتوس بو آیا یارست دی طایفه سمکیانه دنگوس بیاتمید تا فی که تشبیه تنید مرگوز یا نالی میکنم مجنونی کنه نعوذ بالله مچد نمیتن اما یارست نتانه چمه چیا یارم قبول یود پیغمبر لسهر زد هر بزر بیکن چانه پیغمبری که سهر نصر با زرکنی میلا خمینی و بیزو نسبت تانه یدن ینچین هم متز نه میتن متز نزرو یا نتانه سواری چوارگو سواری که تو جنه کوی قسمت بوین چون که قابلیت میت با
قابلیت مد با نه اینکه قابلیت یادن، چون که اسمت تکلیفی که عمل بانه یومد دیگه من مختصی بومد بده کوی که تکلیف جعل مثلا خواه معصوم رو دو معصوم در بعد زوزین sana diyorsun öyle yani niye papis kon mi bahas mene yan ko ushanti machalin lihaza diyorsun ga bahas harwashin من اسمان ملكات النفسانيين كي دي ملكات النفساني بلا محل قابلية وشن في وجود بو اسمت زبولة قابليات من دو جات في عارفيز بمعنى ممتنع زي اسمت بمعنى ممتنع فاتان باميان متزر عادك اسمت بودو كوي كما تنليمت بمثل جنون مثل نايم صف شاتين این بودی زوا به مربوط برای میزشا و متا کافی مجتهد له سر دیاسون مچگنا عدالت چنان توز داره باب هذه العشر مفتاح الباب هذه العشر ابو فتوح مخدوم الحسني كويديون ونمتز ده عبارت چیزرد اسم الاصطلاح كلام چی معنی تنصدو وأما الكبرى وأما عصمة الكبرى فهي لأن العصمة من الأمور الباطنة التي لا يعلمها إلا الله علام الغيوب من هذه أمور باطنة دي ملكات نفساني بكعلم من ودي إحراز بعد خداي وظيفين أما مجتهد الذي عصمة الكبرى باطني بحاصل شجوع لمت اطاعات واقعي من حاصل جسمين اطاعات واقعية وعشي كندل بحث إجزاء يمتد بكشف خلاف شاد التك بنا باره احتياج موارد نامه جاهل لوزين دنيا چی اطاعت باين جنقا اطاعت بگانا حکمی و حجت فعلی گدولين گانا اویا ساجن نگیم بودو نیسی رسیده ده پس مجتهد ظالم من عادت این عدالت مننا اسمت مننا ادوز بین اسمت مننا کوئی گم گناه تا تو نه چی بسه بو گناه تو نه مبوز عدالت ظاهری کا بندسل لحاظ دی کتاب یا اشاره بد کچیز توهم بد کی مجتهد لا چینزسلارina ko hafiz şerai'in beni nas minna ve min ibareyonu kwan diya sunmacigna salve minan chatin lihaza baya kwan esmatu pa gosinzerset ve kullu fi'lil mujtehid ma'siyat misal gos dukatona yani çinzeslarina diu kato agar sabil mesela कोई कनसान पे एतिमा चजरत में साहिब ने किताब जरे दियो बातिल सराइन चिया बातिल जरा بأن المجتهد ليس حافظا للشرع çünkü mujtehid şeriatı asıl hezb bakan kummen in zihad ve aşarem junitin mujtehid zebana beyne cemi'in nas tamamen illa şeriat hezb bakan bu mujtehid bana in zeret niçin zebana bal muhirun lahu belki şeraiat hezb bakan bu inna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun imam zamanin şeriat hezb bakan bu mujtehid zebana mujtehid دی شریعت متونی که سازره دمیگه کنی حکم بو مظهر اظهار تنبان پس اظهار بخنی بون اظهار پس شده سربانیت علا من قلده کری تقلید بخنون سا نه اینکه ده تمام نیگلنا چونکه مجتهد بلا کوئی فتوا کو حجت من بس حقیقتی که مجتهد مظهر للشریعه باطی حکم استنباط بس اصل حفظ حافظ شریعت به امام زمانی بس دیگه نتا ساندی بحث بون و نتاندی کا پس یعنی دون دیتا نه مشکل چیزی داره دیو اسباب تبرک نتز حالا وقت بسنس اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرجهم